هستی شناسی من از کجا؟ از این کتابا اومد. یعنی یه کسی بیاد کار منو ببینه بگه مقطع تاریخ چی بوده. نمیخوام مقطع امروز و روزنامه‌ای بگم، اصلا نمیخوام این کارو بکنم. من با بحث هنرهای زیبا هم اخت دارم، ولی بیشتر تفکر ایدئولوژیک دارم، جهانبینی خاصی رو میخوام نشون بدم. خب از همه جا صحبت میکنم. یعنی من یه نجم اقیانوس خیلی خوب نیست، یه جای حوضی هم عمقش 1 میلیمتر. ببینید یه طرف هنر لذت بردن خود هنرمند. یعنی من وقتی کار میکنم دیگه مزدمو میگیرم. یعنی لحظاتی که آدم کار میکنه نوع کارم فرق میکنه. بعضی کارا لذت بخشه. آره این یه مسئله هست. این که واقعا تفکر انسان نسبت به جهان هستی جایگزین میشه. یه ارزش معنوی هست که جایگزین میشه بحث‌های ماده. و به نظر من این تأثیر به این صورتی در من گذاشته. آره یعنی دنیا رو آدم تو کارش میبینه، وقتش بذاره اونجا ارزش و بتونه نه که ماندگار باشه، به هر طریق یه کار میچه دنیا انجام بده بره. به نظر من صدیق‌ترین تاریخ در آثار هنری هست که میتونه نشون بده. چون ممکنه نوشته اینقدر صداقت نداشته باشه، ما چجوری تاریخ ها ممکنه دروغ های خیلی بزرگی باشه و ما باورمون میشه همش، ولی آثار هنری صادق‌ترین منابعی هست که به نظر من در آینده میمونه. میشه بگین که مهمترین روز همه عمرتون یا تعیین کننده روز عمرتون کی بوده، کجا بوده، چی بوده؟ خیلی براتون تعیین کننده است. یعنی زندگی ما عوض کردش به نظر شما با این سوالتون که مثلا زندگی چی شده؟ خب همون مقاطعی که من عرض کردم، مثلا دانشگاه رفتم، خب یه مدرکی بوده منو ارتقا داد. یا مثلا خیلی خوشحالم نکرد مدیر نمونه شدم در سطح کشور در زمانهای خاتمه، تو اولین هفته دولتی که بود منو، و خیلی جالب بود که منو انتخاب شدم و با توجه به کارهایی که کرده بودم و خیلی بی سر صدا اومدم، بی سر صدا برگشتم، لو هم دادن، حالا هست و هیچ کار بزرگی هم نکردم به من مثلا یه چیزی بزنن اینا. بقیه رو هر کسی تو سطح استاد میشد یه چیزی میزدم، منم دوست نداشتم این کارو بکنم. موسیقی رو مرزبندی نمی کنم، همش رو گوش میدم، ولی موسیقی ببینید اولا بگم از لحاظ ذهنیت من بتونم کلشو بگم، من آدم رمانتیکم، یعنی زیاد آدم به اون صورت جدی عقلانی نیستم و در این حال کارم عقلانی هم هست، ولی خیلی خیال درم وجود داره. به خاطر این وقت موسیقی هم دوست دارم، مثلا شوپن رو دوست دارم، خیلی لذت میبرم از پیانوش مثلا دوست دارم. کلا با هنر همه‌شو من تجربه میکنم، ولی اون چیزی که خیلی دوست دارم مثلا پیانو هست، باخم خیلی دوست دارم، هارپشو اون دنیاشو، و چون اصلا دوران باروکش درست من نیستم، ولی اینو به نظر من موسیقیش آرام میده. مثلا شوستاکوویچ رو دوست دارم با اون چیزش، هیجانات موسیقیش، ضرب آهنگی، یا استراوینسکی رو
گوش کردم، بیلا بارتوش رو دوست داشتم، ایرانی هم دوست دارم جوری هم نیست. آره نه دوست دارم ولی خیلی زیاد نمیرم. ببینید بگم ایرانی رو چجوری آدم دوست داشتن رو من حس میکنم بعضیش نوستالژی هست. مثلا من بنان رو دوست دارم. آیا بنان رو موسیقیشو دوست دارم یا اون نوستالژی کودکیم از که پدرم گوش میکرد، گلها رو گوش میکرد؟ این دوتا رو نمیتونم فرق بذارم. چون موسیقی گذشته رو من دیگه حالا میشنوم عشق میکنم، چون همش میرم دورانهای دهه‌های اول زندگیم. ای بابا این موسیقی چقدر من یا یه فیلم مزخرف دوره گذشته نوستالژی است برای من. کدوم شاعر یا نقاش یا موسیقیدان شما رو سر ذوق میاره؟ شاعر مولوی. من شمس تبریزی میخونم خیلی، چه کتابش کنارمه. یعنی اون ضرب آهنگاشو دوست دارم، مثل اینکه داره میخونه، مثل اینکه این کارش مثلا روان هست، مثل اینکه میرقصه اینو شعر میگه. دوست دارم اونا رو و در این حال که با اون جهانبینی خودم اونا رو درک میکنم و چقدر این ساده راحت و عمیق مثلا گفته. حافظم دوست دارم ولی من شناخت خیلی زیادی با شعر ندارم. یه زمانه یه چیزایی می نوشتم ولی هیچ موقع ادعا نمی کنم شاعر هستم. نقاشا رو وقتی بررسی میکنم میگم آره نزدیکی خیلی زیادی با اون کار پیکاسو دارم. این خیلی زیادش مثلا گرنیکاش اینو خیلی زیاد اثر گذاشته برای من. خود پیکاسو رو چه میخوندم خیلی زیاد به من اثر میذاشت. آدمی که هر روز کار میکنه و آزادانه کار میکنه، راحت کار میکنه، قید و بندی نداره. مثلا این بحثی بود. از هر کسی یه چیزی عایدم شده، من رو میخواستم یاد بگیرم. شما اگر تو رشته هنر نقاش نمیشدین دلتون میخواست چه رشته دیگه هنری مثلا تو اون تخصص بکنید؟ من خیلی دوست داشتم مثلا فیلمساز بشم. خیلی دوست داشتم. یعنی بعضی موقع این نقاشی در یک فریم قرار میگیره و خیلی سخته تمام مثلا. ولی دوست داشتم فیلمساز بشم، اون ذهنیت هم و اینا. چون مثلا تارکوفسکی رو دوست دارم، خیلی دوست دارم فیلماشو. دنبال محتواش زیاد نیستم، اون زیباشناسا صحنه آرایی چی میکنه. من فلینی رو هم دوست داشتم. خب این مقایسه هم میشه میکنم بین مثلا آیزنشتاین رو نمیدونم فلینی که این چجوری مونتاژ میکنه، اون چجوری مونتاژ نمیکنه، اون چجوری مثلا صحنه رو آرایش میده. اصلا فلینی رو من کیف میکنم. یا ایران مثلا کیارستمی هم همین وضعیت رو دارم و وقتی میفهمم لذت خاصی میبرم و اینو نمیتونم اندازه بگیرم برای شما بگم که از اثر هنری چه عایدم میشه. یه تعامل سفت و سختیه بین زندگیم و کارم. زمان رو، گذشت زمان رو حس میکنم. دقیقا من میفهمم که در عرض این 2 ماه باعث 6 تا کار انجام بدم. یعنی از لحاظ کمی هم یه حساب دارم. یه مقدار سخته این تعادلا. من بایستی هم زندگی روزمره داشته باشم و خودمو به قول اکتورم بکنم به اینا با زندگی مردم عادی. یه رفتار خیلی خاصی همه جا ندارم. برخوردم با آدم ها بیشتر انزواجرم، خیلی زیاد تو اجتماع نیستم، خیلی زیاد نمیرم مثلا به این صورت. بیشتر در کار خودم هستم، خانواده‌ام هستم و اینا.
بعد کار هنری. من باور کنید شبام که میخوابم فکر طراحیام، نه فقط طراحیام که این پروژه هم تمام بشه، اون یکی چه خواهد شد، موضوع چه خواهد شد، اینو چجوری ادامه بدم، چجوری قطعش کنم، آیا بعد از این شرایط خیلی خوبی خواهد بود برای من، یعنی امیدوارانه خواهد بود، زندگی برای من چگونه خواهد بود، جامعه من چجوری خواهد بود، انسان شاد خواهد بود، منم در بین اونها شاد بخواهم شد، بحران‌ها و من فکر میکنم آینده رو وحشت میکنم از آینده، همیشه فکر میکنم روزهای خیلی بدی خواهم داشت، حالا جامعه رو ول کن. خب همینجور هم میشه، ما به طرف یه فاجعه هایی پیش میریم، یهو از بین رفتن ها، نمیدونم محیط دوستان، گذشته ها، فک فامیلیت، این غم انگیز میشه دیگه، آخرش آدم میگه تنها موندم، هم صحبتی ندارم، کسی منو نمیفهمه که نمیتونم دیالوگ داشته باشم با کسی، کم کم میگه بریم جایی که اونا هم رفتن.